الو. بله. خانم هایده؟ بله. خودتون هستین؟ بله خودم هستم. و خانم خیلی خوشحالیم که صدای شما رو میشنویم. خیلی زیاد. خیلی متشکرم. اول بذارین فرارسیدن نوروز رو بهتون تبریک بگم. به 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 به. خیلی متشکرم لطفتون. و آرزو بکنم که سال 1362 سال بسیار خوبی باشه و شما هم در این سال موفقتر و بهتر از سالهای گذشته به فعالیت‌های هنریتون ادامه بدید. خیلی متشکرم. اجازه بدید که من هم به نوبه خودم سلام عرض کنم به همه هموطنانی که صدای من رو دارن میشنون. من به قدری الان حالتم واقعا دگرگون شده که از این طریق میتونم. خانم هایده، من میدونم که در مورد عید و نوروز شما آهنگ‌های متعددی تا حالا خوندید. میخوام ببینم هر کدوم از این آهنگ‌ها که الان خاطرتون هست 3-4 بیتشو برای ما بخونید. با آواز بخونم؟ بله دیگه. خیلی جالبه. حتما. عید تو عید من عید همه مبارک، مهمونی بهارتون مبارک. عید تو عید من عید همه مبارک، مهمونی بهارتون مبارک. کافی باید باشه به نظر من، برای که واقعا حالم منقلب میشه که این همه دور باشم از طریق تلفن بخوام تبریک نوروز رو به این ترتیب به هموطنان عزیزم بگم. صدای من حتما در ایران هم میشنون، ملت ایران. باور کنید بغض گرفته و نمیدونم چجوری باشون صحبت بکنم، ولی آرزو میکنم که هر چی دوست کنم و در بین اونها ببینم. این آرزوی من هموطنان عزیز. هر کجای دنیا باشم دلم پیش شماست.